نمیری اتاق خودت بخوابی؟ شهناز نمیتونه کاریت کنه. من هستم دیگه. ای بابا، الان حالا کجا بخوابه؟ تو جاشو گرفتی دختر. همینجا میخوابم مامان بزرگ. باشه دخترم، هر کار دلت میخواد انجام بده. این شفقم چه خبرشه؟ نصف شبی داره زنگ میزنه. بگو دیگه زنگ نزنه. خورم، من که بهت گفتم نمیتونم حرف بزنم. باشه تو حرف نزن. میخوام گوش کنی. مگه من ات نکرده بودم؟ حالا به نظرت میتونی مانع من بشی؟ با هزار سختی و مشکلات فرصت پیدا کردم با حرف بزنم. تو کی میخوای اینطوری دنبال فرصت باشی؟ تو حتی به مامانت هم راجع به من چیزی نگفتی. فقط یه خورده صبر کن. من خیلی به خاله و شوهر خالم مدیونم. حاله باید رو پای خودم بایستم، دینشونو جبران کنم، حداقل یه ذره‌شو. کسی هیچ وقت با این نیت کمک نمیکنه که در عوضش چیزی بخواد، وگرنه اون که کمک نمیشه. اصلا نمیفهمیش که اینطور. پس بهم بفهمون. تو فکر کردی من این موقع شب بهت زنگ زدم که فلسفه کمک کردن رو به توضیح بدم؟ پس واسه چی زنگ زدی؟ واسه این خنده تو. بعد از ظهر ازم عصبانی بودی. من نمیتونم ازت عصبانی بشم. الو شفق، چرا تلفنت اینقدر مشغول بود؟ با کی داشتی حرف میزدی این وقت شب؟ خیلی وقت دارم زنگ میزنم. خب من خب ولش کن. گوش کن، صدف گفته لباس مراسم حراش زرد و صورتیه. چی؟ حاله خیلی منتظر بودم که بهت بگم من یه لباس دقیقا با همین ترکیب رنگ دارم. که اینطور. آره تو چی داری؟ چی من؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.